خب سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. پیرو به اون صحبتی که کردیم که بیایم یه اون لیستی از AI هایی بود که میشد برای تدریس ازش استفاده کردن معرفی کنیم. امروز قسمت اولش رو داریم با گاما. گاما برای ارائه و اه، درست کردن پاورپوینت، پی دی اف و چیز مختلف برای ارائه دادن با هوش مصنوعی. خب یه ایمیل نیاز داری. من ایمیلم رو از اینجا کپی میکنم، میایم تو قسمت ساین اپ و از اول بیم. اینجا اینو داریم، اینجا لاگین داره، لاگین رو میزنیم. بعد خب ما که اکانت نداریم، ساین اپ رو میزنیم، ایمیل اون رو میزنیم، کانتینیو میکنیم. بعد خب میگه یه ایمیلی برات فرستادیم، روی دکمهش بزنی خودش میره خود به خود ایمیلتون رو باز میکنه. ولی اگه ایمیل رو موبایل یا یه جای دیگه است، باید از طریق ایمیل خودتون برید. الان اومد. بعد وریفای روی دکمه میزنید، ایمیل ما وریفای میشه. خب حالا اسم میخواد. بعد اسم میتونی انتخاب کنین. زبان همون دیفالت انگلیسی باشه بهتره. پسورد باید یه حروف بزرگی و حروف کوچیک، یه دونه سیمبل داشته باشه مثل ادساین و شارپ و چیزای مختلف، یعنی که ولید باشه، قبولش کنه. بعد برای میگه آقا برای چه کاری میخوای، مثلا پرسونال کاره، مثلا ما میگیم برای پرسونال بزنید سوالات کمتری ازتون میپرسه. بیا آقا شما چی، مثلا یک کریئتورم، خودمم میخوام یه ارائه رو از صفر شروع کنم به ساختن. میگه دان کن کاری. بعد میگه آقا شما اینجا چند حالت داره. میگه هیچی نمیدونی، میخوای یه تکست بهم بدی من برات بسازم، یا خودت یه تکست برای اسلایدهای مختلف داری، یا میخوای یه یو آر الی بدی من برام یه چیزی ازش در بیارم برات ارائه درست کنم. مثلا یو آر ال نمیدونم، یه آدرس یه سایتی رو بدید بهش، هر چیزی میتونه این کار انجام. ولی ما خودمون میخوایم، ما این اولیو میذاریم. اولی چرا؟ الان بهتون وقتی شما هرچی بهتر بهش اطلاعات بدید، اون میتونه بهتر براتون این چیزی رو بسازه. من خودم چیکار کردم برای شروع؟ اومدم مثلا درس دوم تغییرات مواد، از اینجا جزوه، مثلا جزوهش تو اینترنت هست یا خودتون متن بشه، جزوهش رو کپی کنید، بعد بدید به کل درس. من اینجوری کپی میکنم، کپی شد یا نه. بعد بیاید به چت جی پی تی بگید سلام، سلام ندیدم، لطفا یه پرامپت خوب برام بنویس که با اطلاعات جزوه‌ای که پایین میفرستم بدم به ای آی گاما برای تولید پاورپوینت. یه توضیح هم بدید، مثلا من معلم پایه پنجم ابتدایی در ایران هستم، دانش آموزام مثلا 11 سالشونه. بعد یه متن جزوه. حالا این میاد، این پرامپت بهت پیشنهاد میده. صبر میکنیم کامل شه. خب الان یه کانتنتی بهمون داد که خیلی خلاصه است. میتونیم بهش بگیم مثلا کانتنت بیشتری بهم بده، ولی من میخوام اینجوری خلاصه باشه. بعد میایم داخل گاما، اینجا پیست میکنیم اینو. اینجا میتونید انتخاب کنید که وب پیج باشه، یه داکیومنت مثلا مثل ورد پی دی اف باشه، یا یه پست مخصوص سوشال مدیا باشه، یا برای ارائه. من ارائه رو انتخاب میکنم. بعد میگه آقا از نوتی که شما دادی یا خلاصه کنه. من میگم نه، این چیزی که خودم بهت دادم. کانتینیو این فالس. فایلی باش ایمپورت شده، اینجا این ارور رو میده. یه فکر کنم آره تکسون یه مقداری بلند بود، نتونست بسازش، ولی الان اومد اینجا اوکی شد. دومی که بعد حالا میگه آقا اینو میخوای تا 10 اسلاید و رایگان میتونید باش بسازید، بیشتر میاد. بعد میگه آقا تمش رو انتخاب کنید. من تم معمولی مثلا یک تم جالبی مثلا باشه.
زبان خروجیش چی باشه. اینجا فارسی داره output language، اینجا فارسی رو انتخاب کنید که فارسی بسازه، مینیمال باشه یا حالت عادی، مثلا این حالت کانسیست خودش خوبه. بعد میتونید انتخاب کنید، من این ایلستریتور رو مثلا انتخاب کنم، میره ازش ایمیج میسازه، عکس باهاش میسازه، از رو اون انتخاب. میتونید انتخاب کنید مدل های مختلف و اینه که خودش داره خوبه. 50,000 توکن رایگان هم دارید که میتونید استفاده، یعنی هر ایمیل 50,000 میکنم. بعد ماهانه است، ماهانه هم دوباره میتونید استفاده کنید. جنریت رو میزنید، البته نه این مقدار تکستیه که آره میتونید اینجا استفاده کنید. این 400 تا کردیتمون، یعنی اینقدر کاراکتر میتونید باش بفرستید که اون بره براتون با توجه به اون کاراکترها یه چیزی رو بساز. که ما همین کاراکتری که داریم کافیه با توجه به اون متنی که شما براش فرستادید. خب حالا همونطور که میبینید شروع کرد به ساختن، داره سکشن سکشن جلو میره، عکس براش میسازه. بعد کانتنتی که ما دادیم خودش میاد تو اسلایدهای مختلف مینویسه، فونت براش انتخاب میکنه، اینجوری میاد جلو. بعد موقعی که تموم بشه میتونید حتی اینجا ادیتش کنید، مثلا با AI صحبت کنید. تموم شد، الان اینجا تموم شد. خب این ساخته شده. بعد میتونید مثلا با ایجنتش صحبت کنید، بگید مثلا بر من عکس‌ها رو یه مقداری از حالت کارتونی به حالت واقعی تبدیل کن، اون میره ادیتش میکنه. یا میتونید دونه دونه اینجا انتخاب کنید که چه کاریو، مثلا چی رو تغییر بده، این اسلاید رو استثنا تغییر. برای دانلودش هم میشه پرزنت ببخشید روی روی دکمه، نه اینجا روی این سه نقطه کنار که کلیک کنید دکمه یه فیلتر داره اسمش اکسپورت، روی این که کلیک کنید حالت مختلف مثل PDF، پاورپوینت، گوگل اسلاید و هر چیزی رو میتونید انتخاب کنید. مثلا من PDF رو معمولا انتخاب کنم، اون رو تبدیل به PDF میکنه، خروجی میگیره، دانلود میشه، تحویل